بسم الله الرحمن الرحیم. این دستگاهایی که می‌بینید تراپ‌های استاده است که ما برای چوشه‌گیری ماهیان سردابی یا همون تراپ قزل‌آلای رنگین کمان به زبان فارسی استفاده می‌کنیم. معمولاً ما تراپ‌های مختلف داریم که انواع مختلف شما در اینجا می‌بینید. تراپ‌های استاده است، تراپ‌های خوابیده است که ما از اونا وقتی تخم القا شد توپ‌ها رو داخل از این طرف‌ها می‌خوابانیم. در این طرف‌ها آب دائم، آبی که درجه حرارت از او 8 تا 12 درجه سانتیگراد باشه، ما از او آب دائم استفاده می‌کنیم. آبی که زلال باشه و قابل آشامیدن برای خود انسان‌ها هم باشه. این تو آب لازم است تا ما بتوانیم نتیجه خوبی از تخم‌هایی که داخل طرف‌ها می‌خوابانیم داشته باشیم. دیگه این تخم‌ها مراقبت دائمی کار داره. 1 ماه، 1.5 ماه الی 2 ماه یا بیشتر نسبت به درجه حرارت آب طول میکشه که ما از این تخم‌ها نتیجه که همان چوچه ماهی نورس است ما داشته باشیم. بعد از مرحله که ما چوچه ماهی ها رسیدن، حالت میاد که کیسه زرده به نام حالت کیسه زرده به وجود میاد که همون کیسه زرده در بدن ماهی چسبیده است، از او تغذیه میکنه. تا این حال فقط ما تنها کاری که انجام میدیم پاککاری طرف‌ها است تا چوچه ماهی ها به مرور زمان بر اثر آلودگی از بین نره. در این قسمت ما حوضچه‌های بسیار خرد پلاستیکی از جنس PVC داریم که مقاوم است و آب صحت ماهی‌ها کنترل شده میتونه. یک قسمتی است که ما بعد از اینکه چوچه ماهی‌ها 75% کیسه زرده را جذب کردن، از حالت آببازی عمودی به حالت آببازی افقی تغییر حالت میتن. در این حالت ما از طرف‌های خرد اینا را انتقال میتیم به طرف‌های کلانتر که بتونیم تغذیه از اینا را شروع کنیم. تغذیه اینا هم با غذای کانسنتریت که اندازه دهان چوچه ماهی باشه انجام میگیره. ما تقریبا این چوچه ماهی 28/11 تقریبا 2 ماه پیشتر ما اینا را از ماهیای سردابی اخذ کردیم که اینا به مدت 2 ماه در طرف‌ها خوابانده شده. بعد در این حالت در آمدن. تخم‌هایی که در طرف‌ها خوابانده میشن مراقبت دائمی و روزانه کار داره. ما باید تخم‌های خراب شده، سفید شده را جدا کنیم، در غیر از اون صورت در یکدیگر میچسبه و تخم‌های دیگر هم خراب میکنه. این حالتی است که ما در آب سرد، در حالتی که شما متوجه هستین که زمستان است، آب به درجه حرارتش 8 درجه تا 12 درجه سانتیگراد میباشه، ما دانه دانه این تخم‌های خراب جدا میکنیم. همکارای ما تلاشای زیادی میکشن تا در این مرحله که مرحله نورس است ماهی‌ها میرسن. در این قسمت شاهد حوض‌های ماهی‌های سردابی هستیم. می‌بینید که این حوض‌های کانکریتی است. دلیلش هم است که ما در این حوض‌ها هم بتونیم آب ورود و خروجش کنترل کرده بتونیم و هم بتونیم حوض‌ها را بعد از 10 روز، 1 هفته یا 2 هفته نسبت به گرمی و سردی هوا و آلودگی آب بتونیم پاککاری کرده بتونیم. در این قسمت ماهی‌های سردابی یا ماهی‌های قزل‌آلای رنگین کمان و به نام انگلیسیش میشه تراوت نگهداری میشه. ماهی‌های تراوت وقتی به اندازه انگشت قد میرسه الی 10 سانتی متر ما از حوضچه‌های خرد پلاستیکی انتقال میتیم. این حوضچه‌هایی که شما میبینید ابعادش از 10 در 1.5 در 1 متر عمق داره. این مخصوص پرورش چوچه ماهی ها هست که ما ماهیایی که اندازه انگشت قد میشه الی وزن نیمه بازاری در این حوضا نگهداری میکنیم. تغذیه از این ماهی ها بستگی به این داره که اندازه ماهی ها چقدر باشه. از ماهی های خرد گرفته که هر 1 ساعت ما اینا رو تغذیه میکنیم که روزی شاید 10 بار هم شود، الا ماهی‌ای که کمی کلانتر میشه وزنش 2.5 تا 3.5 وزن بازاری از این ماهی هست میرسه، ما روز 1 الی 2 بار بیشتر بر از اونا تغذیه نمی کنیم. دیگه مهمترین عامل در این ماهی ها آب دائمی است که آب از اینا باید آب زلال شفاف بدون آلودگی باشه. آبی که ما و شما
نوشجان میکنیم. این عمو تا آبی ماهی کار داره برای پرورش که در مدت 8 ماه بتونیم از وزن چوچه ماهی فینگرلینگ الا وزن بازاری که 2.5 تا 3.5 گرم است اینا را برسانیم. این تو درجه حرارت آب کار داره و درجه حرارت آب بهترین درجه حرارت آب بر از اینا 14 تا 16 درجه سانتیگراد هستند. خدمت شما عرض ما توانایی از این داریم که در یک سال تا 4 لک چوچه ماهی تولید کنیم در صورت مساعد بودن امکانات. متاسفانه فعلا این امکان وجود نداره چون آب که در دسترس ماست این تکافو را بر ما نمیده که ما بتونیم 4 لک چوچه ماهی تولید کنیم. این ماهی معمولا در مناطق سرسبز بامیان و فاریاب و سالنگ و پنجشیر جاها در صورت که آب مساعد داشته باشه آب دائم کار داره. آبی که از این طرف بیایه و از اون طرف خارج شود، آبی که دائم باشه در صورت که حتی 10 دقیقه یا 20 دقیقه یا قطع شود ماهی ها از بین میره. ما توانایی از این داریم که تا 4 لک تولید کنیم در صورت که شرایط مساعد باشه. این فرم تکثیری است و ما هدف ما است که این فن و حرفه این ماهی ها در بین دواقین تکثیر شود و در معیشت از اونا تغییر بیاید. این هدف ماست. کوشش نهایی ما است که ما همین نهایت توانایی تکثیر خود انشالله عملی بسازیم. این حوضی است که به نام حوض رسوبی یاد میشه. معمولا کاربردش است که ما آبی که قبل از وارد حوضای ما شود وارد از این حوض میشه، عمقش تا 5 متر است که رسوبات در این تهنشین میشه، یعنی که برگ و هر چیزی که داخل آب است در این تهنشین باز آب صاف از خروجی وارد حوضای ما میشه تا ما مشکلات صحی برای ماهی کمتر داشته باشیم. باید فیلتر هم باشه، متاسفانه نتونستیم تا حالا فیلترش تهیه کنیم، ان شاءالله در پلان است. همونطور که قبلا برای شما توضیح دادم هنگام که ماهی از تخم میبراید 75% کیسه زرده خود که جذب کرد زمانی است که ما تغذیه ماهی را شروع میکنیم. تغذیه ماهی ها گفتیم که از ممکن است هر نیم ساعت یک بار تا روزی 1 الی 2 بار، روزی 1 الی 2 بار در ماهیان بالغ تغییر پیدا میکنن. این ماهی سردابی است، ماهی است که گوشتخوار است، یعنی غذای اینا حاوی ویتامین و پروتئین است. علاوه بر ویتامین و پروتئین حاوی کلسیم، مینرال ها و پودر ماهی و پودر استخوان در غذای از این ماهی ها شامل است که به صورت پلیس شدگی یا کانسنتریت بر از اینا در اندازه‌های مختلف با توجه به اندازه ماهی و سن ماهی و اندازه دهان ماهی ها بر از اینا در دفعات مختلف که گفتم قبلا تغذیه میشن. قبلا هم گفتم که ما کوشش میکنیم ماهی ها وقتی در اندازه انگشت قد شد، یعنی اندازه انگشت ما رسید الی 7 تا 10 سانتی متر، ما توزیع خود برای دهاقین شروع میکنیم که این توزیع ما به صورت کاملا فنی و تکنیکی است. به تعداد معینی که قبلا انجام شده ما ماهی را در تانکرهای مخصوصی که برای حمل چوچه ماهی است می اندازیم که او تانکر مخصوص دولایه است، عایق داره، پایپ دوانی شده برای اکسیژن، یعنی ما همراه از او بالون اکسیژنی هم تعبیه میکنیم که در قسمت های مختلف در صورت که راه ها دور باشه هم آب از او تعبیه شه، آب تازه اینا کار داره و همین که اکسیژن مناسب برای از او آب تأمین شد تا ماهی از بین نروه.